بسم الله الرحمن الرحیم. لکچر بعدی سیستم قلبی ویایی که لکچر چهارم سیستم قلبی ویایی میشه. در این لکچر ما شما بالای acute coronary syndrome یا بالای ACS بحث خواهد کردیم. قسمی که ما شما در لکچرهای قبلی هم متذکر شدیم که acute coronary syndrome یا ACS مشتمل است بر 3 چیز. یکی از unstable angina، یکی از non-ST elevation myocardial infarction و یکی هم ST elevation myocardial infarction است. هر سه از این عنوان تحت نام acute coronary syndrome یاد میشن. فصل بزرگ است، یک آفت خیلی ها مهم و خیلی ها حیاتی است که باید برش رسیدگی شود. non-ST elevation MI و ST elevation MI وقتی که ما شما میگیم از نظر گراف قلب یک تعداد تفاوت‌ها دارن که در خود ECG ST segment که است، اگر ST segment elevated بود و طرف بالا به جای شده بود او را ST elevation myocardial infarction میگه و اگر ST segment و طرف پایان به جای شده بود ایره non-ST elevation myocardial infarction میگه. در این شیما شما سعی کنین یک ECG است نورمال اینی خطی را که شما بینید خط ST segment ای باید بالای اینی خط باشه، ولی اگر از این خط بلند شد ایره ST elevation myocardial infarction میگه و اگر از این خط پایان شد ایره non-ST elevation myocardial infarction میگه. بعداً بحث unstable angina است. یک تعداد کتاب ها ایتو تقسیم بندی کردن که ACS یا acute coronary syndrome تقسیم میشه به دو چیز، ST elevation MI و non-ST elevation MI، یعنی MI که دو ST segment elevate نشه بالا نره. باز non-ST segment elevation MI که است اونم یکیش unstable angina است، یکیش هم non-STEMI است. فرق عمده بین از این دو چیز چی است؟ unstable angina و non-ST elevation myocardial infarction هر دوی از این تحت عنوان non-ST elevation آمده. در unstable angina مارکرهای قلبی منفی است، ولی در non-ST elevation myocardial infarction مارکرهای قلبی چی است؟ مثبت است یا پوزیتیو است. مارکرهای قلبی رو باز ما شما میخوانیم سرش بحث میکنیم. او عبارت از پروتئینایی است که از تخریب خود حجرات قلبی در داخل خون آزاد میشه، بازی که در خون معاینه میکنن در لابراتوارها سویه از او بلند میشه. یعنی تفاوت‌هاش همین چیز بود. ما و شما در استیبل انجینا پکتورس، البته در استیبل انجینا پکتورس ما شما گفته بودیم که در اوج یک بندش است ولی بندش ثابت است. خود نان ST elevation myocardial infarction یا در ST elevation myocardial infarction در اینجا بندش بسیار زیاد نباشه و در ST elevation myocardial infarction حتی امکان داره که بندش 100% هم باشه، مکمل 100% بندش ایجاد کرده باشه. در این دو تصویر شما سعی کنین. در ST elevation myocardial infarction مکمل بندش موجود است، مطلقاً نکروز صورت گرفته، ولی در non ST elevation باز هم بندش موجود است ولی نسبت به ST elevation بندش و نکروزی که در اینجا صورت گرفته قسمی است، نسبت به او کم است. از نظر پاتوفیزیولوژی اگر ما شما ببینیم مهمترین چیزی که در این افراد و اشخاص از نظر پاتوفیزیولوژی رول داره، در این بحث ما شما سر از او بحث میکنیم. خب درس امروزی ما شما زیادتر تمرکز میکنه بالای unstable angina و non-ST elevation myocardial infarction. این دو چیز در این درس میخوانیم. بحث دیگه ما شما با سر ST elevation myocardial infarction خود بود، با سر از ما شما بحث میکنیم. و ایره هم براتون گفتم که unstable angina و non-ST elevation myocardial infarction. ببینین در این تصویر unstable angina که است و non-ST elevation myocardial infarction صرف و صرف فرقشان در چی است که در unstable angina مارکرهای قلبی منفی است، در خون نرمال می باشه، ولی در non-ST elevation myocardial infarction مارکرهای قلبی چی می باشه؟ سویش بلند می باشه. که درس امروزی ما را همین چیز تشکیل میده. unstable angina pectoris یک چند وصف داره از نظر کلینیکی. او وصفشی است که ایره میگن که در حالت استراحت یا به یک حالت بسیار کم درد پیش از این مریضا پیدا میشه. خب
دوام درد نسبت به استیبل انجینا پکتوریس زیاد است. یک موضوع دیگه همین دردی که پیش از این مریضان باشه این نیو آنست است، جدیدن مریض دفعتا همین درد تجربه میکنه. موضوع سومی است که معمولا شدت از این درد نسبت به استیبل انجینا خیلی ها زیاد است. و موضوع چهارمی که وصف کرسندو داره. کرسندو یعنی به این معنی که درد به تدریج زیاد شده میره. شروع شده حال درد پیدا کرد، 1 دقیقه و 2 دقیقه و درد شدتش چی شده میره؟ زیاد شده میره. و موضوع دیگه ای که معمولا دردای ازی مثل استیبل انجینا پکتوریس بسیار کم با نایتریت ها که در زیر زبان مانده میشه جواب میده. علت به خاطر که بندش دیگه نسبتا چی است؟ بیشتر است. چرا با وجود میان استیبل انجینا پکتوریس؟ ما و شما در استیبل انجینا پکتوریس گفته بودیم که مهمترین علتش چی است؟ یک پلاک اتروسکلروتیک است که در اوج ثابت است. خدا انستیبل انجینا و در نان استیلیویشن مایوکاردیال انفارکشن چند چیز رول داره از نظر پاتوفیزیولوژی که باعث به وجود آوردن این حالت میشه. اول رپچر پلاک. اگر یادتان باشه ما در اختلاطات پلاکا براتون گفته بودم که یک اختلاطات از این چی است؟ رپچر است. ببینید در اینجا مثلا این پلاک به وجود آمده، بالای پلاک اینجا رپچر صورت گرفته، اینجا یک ترومبس جور شده. دفعتا اکیوتلی مثلا بندش سابق تا اینجا بند بود، اینقدر باز بود آویه، ولی اینجا یک رپچر صورت گرفته، دفعتا در اینجا یک ترومبس جور شده. ببینید این ساحه دیگه بند کرده. یعنی رپچر پلاک یکی از مهمترین علتایی است که در به وجود آوردن از این رول عمده خود بازی میکنه. در این تصویر باز میرم و براتون میگم، شما سعی کنین در اینجا این یک شریان است، اینی قسمت که میبینید پلاک است، پلاک جور شده. ببینید کپسول پلاک است، اینی محتویات داخلش که مثلا ماکروفاج است، فویم سل است، سموت مثلا سل است، کلسترولی گپاس یا کلش پلاک جور کرده. در اینجا سعی کنین پلاک رپچر کرده، تخریب شده. که تخریب شد در داخل خون کدام محتویاتی که از پلاتلیتوی گپا میاد که تاچ میکنه و یک ترومبوز بالای از میسازه و یک بندش ایجاد میکنه. یعنی مهمترین چیز از نظر پاتوفیزیولوژی همین است. گپ دوم، بعضی وقتا اسپازم واقع میشه در جایی که پلاک است. مثلا اینجا پلاک است، اینی قسمت دیگه هم تنگ میشه خود اسپازم. این نقطه دوم از به وجود آوردن از یعنی نقطه دوم که در به وجود آوردن نان استیمی و انستیبل انجینا رو اسپازم شریان است. گپ سوم، بعضی وقتا امکان داره که انستیبل انجینا از وجه بیشتر شدن دیمند یا تقاضای قلبی به وجود بیاد. فرض مثال مریض بندش دارد، دیمند تقاضا زیاد میشه به اکسیژن، فعالیت فیزیکی شدید میکنه، یا فرض مثال تایروتوکسیک می باشه این مریضا، یا مثلا عضله قلبی هایپرتروفی میکنه. هایپرتروفی که عضله زخیم میشه، دیمند یا تقاضا زیاد میشه. اونمو است که در این حالتا برای مریض یا حالت استراحت درد پیدا میشه، یا اینکه به فعالیت فیزیکی بسیار زیاد کم پیش از این مریضا درد پیدا میشه. شیمای دیگه است، شما در شیما سعی کنین ST segment or T wave abnormalities normal undetermined ECG بحث تروپونینا است یا مارکرهای قلبی است که اگر این منفی باشه یا فرض مثال اگر نرمال باشه چی است. ببینید گفتیم اگر نرمال باشه انستیبل انجینا است و اگر بلند بود نان استیلیویشن مایوکاردیال انفارکشن است. یعنی در اینجا پس اگر میگه ما خلاص کنم در گراف قلب مریض اگر ST segment elevated بود، خود ما مکمل ST elevation myocardial infarction میگیم، در این هم ST elevate است هم مارکرها مثبت است. اگر ST segment elevated نبود، دپرس بود، خب مارکرها مثبت بود، وزیر نان استیمی میگه. و اگر ST segment دپرس بود ولی مارکرها منفی بود، وزیر unstable angina pectoris میگه. این هم یک تصویر است. در این تصویر شما سعی کنید این پلاک است، پلاکی که دوجه ساخته شده و اینی امو خونریزی که صورت گرفته یا هموراژی که صورت گرفته بالاخره باعث جور شدن یک ترومبوز شده داخل پلاک و دیگه هم ساحه را بند ساخته. این یک رپچر پلاک برای ما شما نشان میده. این تصویر هم همچنان شما سعی کنید در اینجا بندش در انستیبل انجینا بندش بسیار کم است. در استیلیویشن مایوکاردیال انفارکشن و در نان استیلیویشن مایوکاردیال انفارکشن باز بندشان نسبتا بیشتر میشه. در استیلیویشن سعی کنید به حد زیاد شده و در نان استی نسبتا کمتر به است. یعنی انستیبل انجینا بندش کمتر است، نان استیمی بیشتر و استیلیویشن بسیار زیاد بیشتر میشه بندش از. خب
یک اصطلاح دیگه داشتیم به نام انجاین اکویوالنتی را ما شما سرش بحث کرده بودیم که درد وجود نداره ولی از رد تنفس، دلبدی، استفراغی مسائل پیش مریض میباشه، این به نام انجاین اکویوالنت یاد میکنه. نکته مهم دیگه در مریضای نان استی الیویشن مایوکاردیال انفارکشن، علاوه از اینکه مریض چست پین می داشته باشه، یک دو سه گپ بسیار مهم از نظر کلینیکی داره که باید متوجه مریض باشیم. یکی مریضا عرق میکنه، سویتینگ، به خاطر از اینکه اینجا مریض خیلی زیر تنشن میره، سیستم عصبی سمپاتیک تنبیه میشه، مریض سویتینگ میکنه، ناوزیا وومیتینگ می داشته باشه مریض، تاکیکاردیک میشه مریض، ریت و ضربان قلب زیاد باشه، و اگر هارت فیلر به وجود آمده باشه استری آواز سیوم معمولا پیش مریضا شنیده میشه، و اگر هایپرتنشن باشه باز اسپوری آواز چهارم پیش مریضا شنیده میشه. خب نکته دیگه ای که ما انستیبل انجینا پکتوریس از روی ECG چطور تشخیص بدیم؟ انستیبل انجینا پکتوریس و نان استیلیویشن مایوکاردیال انفارکشن ECG شون چی است؟ در ECG از این مریضا دو تغییر دیده میشه، یک ST سگمنت دپرس میشه، از خط نرمال پایان میشه، و دیگه ای که تی ویو انورژن پیدا میکنه. در این تصویر شما سعی کنین ECG نرمال ST سگمنت بالای قطع خط ایزوالکتریک است، نرمال ECG است. ولی در نان ST الیویشن مایوکاردیال و در انستیبل انجینا پکتوریس سعی کنین قطع خط ST از این خط چی شده به طرف پایان آمده، این نان ST، و در اینجا سعی کنین ST قطع خط ST از این خط ایزوالکتریک به طرف بالا رفته، این باز ST الیویشن مایوکاردیال انفارکشن میگه. بس بعدی لکچر دیگه یک ECG یک مریض هستی هم در اینجا هم ST سگمنت دپرس شده، سعی کنین قطع خط ایزوالکتریک است و این ST سگمنت چی شده دپرس شده. در این تصویر شما سعی کنین گرچه باس ECG است، در اینجا هم ST سگمنت دپرس است، در اینجا هم ST سگمنت دپرس شده، ولی در اینجا ST سگمنت الیویتد شده. این هم یک ECG مریض است. در اینجا سعی کنین تی ویو انورژن پیدا کرده، موجی تی انورت شده، بالکل اینجا هم موجی تی انورت شده. موجی تی نورمال باید به طرف بالا رسم شد، ولی در اینجا تی انورت شده، این یک علامه انستیبل انجینا و نان استیمی است. اینجا همین رقم موجی تی انورت شده، نورمال موجی تی انتو باید مثبت باشه، به این شکل سعی کنید موجی تی است، ولی در اینجا انورت شده موجی تی. خب یعنی یکی از معاینات تشخیصیه به خاطر انستیبل انجینا پکتوریس و نان استیلیویشن ECG است. اولین معاینه باید برای مریض انجام شود. نقطه دوم مارکرهای قلبی است، کاردیاک بایومارکرز، که کاردیاک بایومارکرز ما شما میگیم که وقتی که عضله قلبی نکروز میکنه، در نکروز عضله قلبی یک تعداد پروتئین‌های عضله قلبی ای از ساحه نکروزی داخل دوران خون میشه. وقتی که داخل دوران خون شد و وقتی که ما ایره در لابراتوار خون مریض معاینه میکنیم، سوی از این مارکرها چی میباشه؟ بلند میباشه. حالا میایم که کدام مارکرهای قلبی هست. مارکرهای قلبی معمولا CK-MB یا کریاتینین کاینیز MB است، تروپونین آی است و تروپونین تی است. علاوه از یک تعداد مارکرهای دیگه هم است که به نام مایوگلوبین یاد میشه، LDH بعضی وقتا سویش بلند میره. خود دیگه مارکرها کدامش خیلی مهم است. خوب چند نقاط مهمی کلینیکی در اینجا وجود داره. CK-MB که است وقتی که مریض مبتلا به نان استیلیویشن مایوکاردیال انفارکشن میشه، در این حالت معمولا سویه از CK-MB با وجودی که در این کتاب گفته شده 3 تا 12 ساعت، ولی در اکثر کتابا میگن که سویه CK-MB در ظرف 2 الی 6 ساعت سویه از در خون بلند میره. یعنی مریض وقتی که نان استیلیویشن مایوکاردیال انفارکشن پیدا کرده، ما 6 ساعت بعد یا ما فرض مثال 2 ساعت 3 ساعت 4 ساعت بعد ما یک تست انجام بدیم برای مریض تا 6 ساعت بعد سویه CK-MB در مریض چی میشه؟ بلند میره. خدای نقطه مهم چی است؟ نقطه مهمی است که بعد از 72 ساعت، یعنی بعد از گذشت 3 روز، سویه از این پس چی میشه؟ پایان میشه. CK-MB پس نرمال میشه. یعنی اگه مریض نان استیلیویشن مایوکاردیال انفارکشن داشته باشه و ما بر از این مریض بعد از گذشت 3 روز تست CK-MB را کنیم، این باید منفی میایه برای ما. نقطه دیگه مارکرها کارتروپونین آی تروپونین تی است. در بین تروپونین آی و در بین تروپونین تی بهترین و زیاد که اسپسیفیک و سنسیتیو است به خاطر این احتشای قلبی تروپونین تی است. تمام از این دو مارکر که است و سنسیتیویتی از زیاد است، معمولا این دو مارکر در ظرف 4 الی 6 ساعت
4 الی 6 ساعت. کتابای جدید به این قاطی است که 4 الی 6 ساعت با سویه از یاد خون بلند میره و در 24 الی 48 ساعت بعد از امی خود میرسه. خود تا 2 هفته را، تا 14 روز یک تا کتابا تا 10 روز میگه، تا 10 روز سویه از خون میمونه. یعنی تا 10 روز دوام اگر ما سویه از رو چک کنیم این سویهش بلند میشه. از نظر کلینیکی نقطه مهم چی است؟ اسکمیا یک نقطه مهم کلینیکی در روی است که اگر یک مریض احتشار را تیر کنه، گفتیم که در 3 روز پس سویه از نرمال میشه، 4 روز بعد اگر دوباره سر مریض احتشار بیاید دوجه اگر باز ما اسکمیا را چک کنیم این پس سویهش بلند میره. یعنی اسکمیا یک مارکری است که ما توسط از ری انفارکشن احتشار دوباره را میتونیم که تشخیص کنیم. خب کاردیوتروپونی های تیک است تا 14 روز بلند میمونه. اینا اگر مریض در ظرف 6 روز یا 7 روز دوباره احتشار میده ما نمیفهمیم که چون یاد تا 14 روز بلند میمونه. این نکته رو ما شما باید در نظر داشته باشیم. نکته دیگه چی است؟ هر اندازه که سویه از این مارکرها بلند باشه به عمو اندازه دلالت به تخریب زیاد و دلالت به نکروز زیاد میکنه. این یک موضوع دیگه ایرم در یاد داشته باشین که مارکرهای قلبی نه تنها در احتشای قلبی یا در نان استیلیویشن یا در استیلیویشن مایوکارد انفارکشن بلند میره، ولی زیاد حالتهای دیگه هم هست که در اون حالتها هم سویه از چی میشه بلند میره. مثلا پالمونری امبولی، مایوکاردایتس، امی تراما ضربه‌ای که در صدر وارد میشه فرض مثال، یا فرض مثال در CKD کرونیک کدنی دیزیز، عدم کفایت مزمن کلیوی. بعضی وقتا خود سویه اسکمیا مثلا در الکلیکا، کسایی که الکل استفاده میکنن در این مریضا بلند میباشه. اختلاجات که میته در اثر اختلاجات هم میشه که سویه از بلند بره، یا زرقات ازلی در این حالت هم سویه اسکمیا چی میشه بلند میره. که این نقاط ما شما باید در مریضا در نظر داشته باشیم. خب نقطه دیگه که ما و شما تانستیم یک معاینات تشخیصی را ذکر کنیم که تاریخچه بود. از مریض گرفته شد تاریخچه که مثلا درد از نظر تاریخچه در این مریضا درد که از در استراحت یا حالت فیزیکی کم پیدا میشه، یکی با نایتریتا جوابش کم از 2، وصف کرسندو را داره ای 3 یعنی آستاتوتاجی شده میره، و دیگه ای که یک از رسنت یا نیو آنست انجینا است، جدیدن پیدا میشه تازه. از نظر ECG گفتیم که در ECG از این مریضا استی سیگمنت دپرس میشه و موجی تی اینورت میشه. از نظر کاردیاک بایومارکرها گفتیم که در این مریضا سویه CKMB یک انزایم است، تروپونین های تروپونین تی بلند میره. در کاردیاک بایومارکرها یک چیز دیگر هم در یاد داشته باشین که نقطه مهم است. در کاردیاک بایومارکرها یک انزایم دیگه است به نام مایوگلوبین هم یک انزایم قلبی است. این اگرچه قدر وصفی زیاد نیست، خود اکثر جای سوال میشه. این در ظرف 2 الی 3 ساعت سویه ازی بلند میره و اولین پروتینی که در احتشای قلبی بلند میره او مایوگلوبین است. سوال اکثر جای میشه که کدام پروتین قلبی اولین پروتین است که سویه در خون بلند میره؟ مایوگلوبین را در نظر داشته باشین که نقطه مهم است. خب حالا میایم سر بحث تداوی از این مریضا که ما و شما چطور تداوی کنیم مریضای انستیبل انجینا را و مریضای نان استیلیویشن مایوکارد انفارکشن. خوب در ذهن داشته باشید تداوی از این مریضا شامل 2 چیز است. به صورت عموم 2 رقم تداوی پیش از این مریضا معمولا موجود است. تداوی از این مریضا اول یک گروپ از دوا است به نام آنتی اسکمیک دراگز. تداوی دوم آنتی ترومبوتیک دراگز. یعنی 2 گروپ است یا 2 استپ تداوی پیش از این مریضا شامل است. یکی آنتی اسکمیک دراگز است و یکی هم آنتی ترومبوتیک دراگز است. آنتی ترومبوتیک از نامش معلوم است دواهایی را برای مریض میتیم که مثلا از جور شدن علاقه، از یک جای شدن پلاتلیتا، از این مسائل جلوگیری کنند، مثل اسپرین، مثل هپارین دواها. و آنتی اسکمیک دراگ دواهایی است که هم درد مریض کم میکنه و هم ساحه را مثلا امویه توسع میده، مثلا دیماند کم میکنه. در آنتی اسکمیک دراگ و آنتی فرض مثال سعی کنیم آنتی پلاتلیت که میگه مثلا اسپرین، کلوپیدوگرول است، آنتی کوآگولانت که میگیم هپارین مسائل است. ایره برای مریضا میتیم که تحت عنوان آنتی ترومبوتیک دراگ شامل میشه. و نایتروگلیسرین که میتیم مثلا اویه را توسع میده، بیتا بلاکر که میتیم ریت قلبی را کم میکنه، کلسیم چنل بلاکر که میتیم
ای توسط همه شریان ها رو و قلب هم کارش کم میکنه. این دواها تحت عنوان انتی اسکمیک دراگز ما ایره شما چی میکنیم مطالعه میکنیم. یعنی به صورت عموم در تداوی انستیبل انجینا و در تداوی نان استیلیویشن مایوکاردیال اینفارکشن ما و شما باید از این دو گروه از دواها چی بکنیم استفاده بکنیم که یکیش هست انتی اسکمیک دراگز و یکیش هم هست انتی ترومبوتیک دراگ. باید برای این مریضا ما شما ایره توصیه بکنیم. خب پیش از این که ما و شما بریم به طرف از این تداوی ها، یک تعداد اهتمامات بسیار ضروری ما و شما باید در نظر بگیریم که او اهتمامات در تداوی و در کم کردن آفات قلبی خیلی مهم است. او کدام اهتمامات است؟ مریض اول بستر کنین. یکی دوم، برای مریض توصیه دکتر باید این باشه که مریض فعالیت فیزیکی خود باید برقرار. یکانه چیزی که اکثرا در افغانستان بسیار زیاد مریضا را توصیه میکنه که از بستر شور نخو، مریض سرکش میباشه از بستر شور میخوره، اون است که دیماند قلبی زیاد میشه، بعضی وقتا تو باعث سدن کاردیاک دیت میشه در مریض. این چیز باید بد رست برای مریض توصیه شود. مسئله اکسیژن برای مریض ما و شما که توصیه میکنیم، اکسیژن برای کسایی میگه شما توصیه کنید این مریضا و کسایی که سویه اکسیژن یا سچوریشن اکسیژن از 94% پایان باشه. در غیر از او به هر مریض امای یا نان استیلیویشن مایوکاردیال اینفارکشن ضرور نیست که ما شما باید اکسیژن چی بکنیم توصیه بکنیم. دیگه ای که بعضی وقتا این مریضا استراب می داشته باشن، انزایتی می داشته باشن که خود انزایتی معمولا سیستم عصبی سمپاتیک تنبیه میشه، دیماند قلبی زیاد میشه و این مسائل برای مریض ما و شما باید انزایلایتیک بدیم. مثلا بنزودیازپین بهترین دوا است که به خاطر انزایتی برای مریضا چی میشه توصیه میشه که باید برای مریضا این توصیه شود. در قدم دوم میایم سر دواهای آنتی ترومبوتیک خود. برای مریضا باید ما و شما اسپرین بدیم. ولی یک نقطه مهم است، خوب متوجه باشین، با تفاوت به استیبل انجینا پکتوریس مریض که مراجعه کرد با دردها دفعتا باید 300 میلی گرم اسپرین به شکل چیویبل یا جویده شوه عاجل. این اکثر کتاب‌ها و اکثر گایدلاین‌ها به این توافق رسیده که اسپرین که 300 میلی گرم برای مریض دفعتا میدیم که اکثرا تابلت‌هاش 75 میلی گرم و 4 تابلت در شفاخانه داده میشه. دپولی اسپرین کلوپیدگرولی هم 75 میلی گرم است، یا هم 300 میلی گرم. هر دوی اجیر ما شما باید 300 میلی گرم یعنی 4 تابلت که 75 میلی گرم تابلت‌هاش است برای مریض. در بعضی جاهای تابلت‌های 325 میلی گرم هم پیدا میشه، یک تابلت داده میشه. ولی در افغانستان اکثرا مروج است تابلت 75 میلی گرم است، 4 تابلت داده میشه، مریض باید اینو بچه اسپرین و کلوپیدگرول هم رقم 4 تابلت برای مریضا داده شده. این که دادیم بعد از او باز اسپرین و کلوپیدگرول ما شما میتونیم که 75 میلی گرم روزانه برای مریض روز یک بار از هر کدامش توصیه بکنیم برای مریض که اینمی دادن ایره به نام لودینگ دوز یاد میشه. رو خوب متوجه باشین، اسپرین و کلوپیدگرول که ما به شکل یک جای میدیم ایره به نام چی یاد میکنه؟ لودینگ دوز یاد میکنه. دوم میایم دواهای آنتی کوآگولانت برای مریضا میتونیم، دواهایی که از علقه جلوگیری میکنه. پیش از اینکه بریم به طرفای دواهای علقوی، علاوه از کلوپیدگرول، این دوای کلوپیدگرول که علاوه از این یک تعداد دواهای دیگه از این هم مثلا اسکمیا میتونیم که به وجه کلوپیدگرول برای مریض توصیه کنیم. فرض مثالی که ما ایره نوشته میکنم، در پولی کلوپیدگرول یک تعداد دواهای دیگه است که به نام تیکا گریلور یاد میشه. مثلا تیکا گریلور یکی از جمله دواهایی است که این هم از جمله خاندان دواهای کلوپیدگرول است. این هم میشه که برای مریضان ما شما از این دواها چی بکنیم استفاده کنیم. نقطه مهمی است که یک تعداد کتابا به این نظر هستند که پتانسی تیکاگریلور نسبت به کلوپیدگرول چی از بیشتر است، ولی میگن که چانس بلیدینگ هم باز تیکاگریلور زیاد است. این دو گروه دوا که شما در فارماکولوژی خواندین که P2Y12 انهیبیتورز است. یک تعداد غذاها از بالای در سر خود صفحات دمی پلیتو ناحیه میکنه. این گروه دوا میایم سر آنتی کوآگولانت دواها. در آنتی کوآگولانت دواها دوایی که کوآگولیشن ناحیه میکنه هپارین است، یکی ان فرکشنیتد هپارین است، یکی هم لو مولکولار ویت هپارین، مثلا مثال خوبش انوکساپارین است که برای مریض داده میشه. در بین از این دوا بین هپارین لو مولکولار ویت هپارین خوبایی که داره زیادتر انوکساپارین است. انوکساپارین نسبت به ان فرکشنیتد هپارین موثریتش بیشتر است، یعنی زیادتر متاثرات آنتی کوآگولانت ازی بهتر است. خب نقطه مهم در اینجا چی است
که در یک تعداد حالت‌ها باز مثلا هپارین جایگاه خود داره و در یک تعداد حالت‌ها انفراکشن هپارین یا انوکساپارین جای خود داره. او حالت‌ها چی است؟ او حالت‌هایی است که فرض مثال در مریضایی که رینال فیلر دارن، در اوج باز ما انوکساپارین دادن نمیتونیم، مجبور هپارین بدیم. یا فرض مثال یک مریض اگر به طرف پی سی آی میره، استنت پات میشه از هپارین که انوکساپارین چایس است، دوای خوب است، باید بر مریض توصیه شود. نکته دیگه ای که هپارین که از انتیدوت داره ولی انوکساپارین انتیدوت نداره. این چه باید نظر داشته باشیم که شما باید در ذهن ما داشته باشیم که اگر میفهمیم که چانس خونریزی زیاد است، باید دوایی را بدیم که دوا انتیدوت داره که انتیدوت هپارین که است پروتامین سلفیت است. انوکساپارین معمولا چه رقم داده میشه؟ انوکساپارین معمولا به شکل سبکوتینیوس یا تحت جلدی 1 میلی گرم بر کیلوگرم از بدن بر مریضا چی میشه؟ توصیه میشه. و انجکشن های از این معمولا 60 میلی گرم انجکشن های در بازار است. ما میتونیم که بر مریضا 1 میلی گرم پر کیجی انوکساپارین توصیه بکنیم. در تداوی استیلیویشن مایوکارد انفارکشن که باز ما شما بریم بخیر در کتاب‌های جدید باز دوج انوکساپارین به شکل آیوی هم گفته که شما میتونید که توصیه بکنیم برای مریض. دیگه گروه دوا را برای مریضا میتونیم نایتریت ها هستن. نایتریت ها رو شما میفهمید که سویه نایتروگلیسرین، سویه نایتریک اکساید در بلند میبره و نایتریک اکساید خودش یک ماده است که باعث توسع شرايين میشه و ما میتونیم که نایتروگلیسرین ها را به شکل سبلینگوال یا تحت زبانی پیش مریض استفاده کنیم و اگر فرض مثال با سبلینگوال نایتریت درد مریض آرام نمیشه، باز ما شما اینجا میتونیم که از آیوی نایتروگلیسرین استفاده کنیم. با شکل آیوی یعنی به معنی خود انجکشن هایش هست، انجکشن های نایتروگلیسرین است، فکر کن 2 میلی گرم است که 2000 مایکروگرام میشه، یا حتی 25 میلی گرمش هم است که 25000 مایکروگرام میشه. این نایتروگلیسرین میگیریم در یک سیروم میندازیم برای مریض، ما شما از 10 مایکروگرام برای 1 دقیقه شروع میکنیم و این ما میتونیم که تا 200 مایکروگرام در 1 دقیقه هم برسانیم، دوست زیاد کنیم. این دیگه باز چی میکنیم؟ این باز دیگه فشار مریض میبینیم که فشار مریض چون داون میکنه، ما اجازه نداریم. مثلا گفتن در اکثر کتابا که فشار سیستولیک از 90 پایان شد نایتروگلیسرین باز برای مریض ندین که چون دیگه هم فشار مریض پایان میکنه. دیگه گروه دوا بیتا بلاکرها هستن. نقطه مهمی است که بیتا بلاکرها را در این مریض ما شما میدیم اکثرا در حالت‌های حاد که درد مریض شدید باشه، ما باید آی وی بیتا بلاکر برای مریض توصیه کنیم. به خاطر اینکه ما شما دسته برانجام پیکتورس که به شکل اورال میدادیم، اینجا باید به شکل آی وی توصیه شود. ولی نقطه مهمی است که بیتا بلاکر را متوجه باشین که اگر در فارماکولوژی هم شما خواندین، در بحث فارماکولوژی هم بیتا بلاکر از خود یک تعداد مزاد استدبابات داره که او مزاد استدبابات باید ما شما در نظر داشت. خب مزاد استدبابات بیتا بلاکر دکتر صاحب عزیز با وجودی که در بحث اسکمیا میاد، ولی یک کوتاه سرشی ما بحث میکنم. ببینید کسایی که در هارت فیلر باشه، مثلا نفس تنگی شدید اکوت هارت فیلر است، کسایی که ریت قلبیش مثلا کم باشه از 50 مثلا، کسایی که مثلا پیور پرولونگیشن در فرست دیگری هارت بلاک یا سکند دیگری هارت بلاک کی مسئله داره، در این مریضا برای مریضا توصیه نمیشه. کسایی که مثلا در پالمونری ادیما هستن، در این مریضا باید بیتا بلاکر. در مریضای اسما، در مریضای سی او پی دی، در این مسائل باید در نظر داشته باشیم که چی وقت بیتا بلاکرها مثلا در مریضایی که در شاک هستند، در حالات باز ما شما بیتا بلاکر داده برای مریض نمیتونیم. این چیزا رو در نظر بگیریم. بحث چی است؟ خب بیتا بلاکر معمولا نومیتوپرولول است، مثلا میتونیم که برای مریض 5 میلی گرم آی وی برای مریض توصیه شود. بعد از اون میبینیم هر 10 دقیقه یا 15 دقیقه بعد که درد مریض خوب میشه نمیشه، اگه نشد باز میتونیم که یک 5 میلی گرم دیگه باز آی وی میتوپرولول تا 3 دوز ما شما اجازه داریم. بعد از اون که آی وی پوره شد باز ما میتونیم که مثلا 24 ساعت بعد پس دوباره به شکل اورال تابلتای مریض برای مریض تابلتای بیتا بلاکر شروع کنیم. گروه دیگه دوایی که از کلسیم چنل بلاکرها هستن. این دوا هم اگرچه اونقدر دوای انتخابی در مریضای نان استیلیویشن مایوکارد انفارکشن اونقدر نیستن، ولی اگر کسایی که زیاد تاکیکاردیک باشه و با بیتا بلاکر مثلا تحمل نکنه بیتا بلاکر، مثلا در مریضای اسما و سی او پی دی، باز ما میتونیم که از کلسیم چنل بلاکرها مثلا دلتیازیم ویراپامیل که نان دای هایدروپاریدین از استفاده کنیم که یا یک ذره ریت مریض هم کم میکنه، بخصوص در مریضایی که تاکیکاردی باشه. دیگه گروه دوا که برای مریض باید توصیه شود استاتین ها هستن. استاتین شما میفهمید که یا کس از در فارماکولوژی اچ ام جی ریدکتیز اینهیبیتورها هستن، یا کس متوجه باشید که از طرف شو زیادتر داده شود برای مریضا. اتروستاتین مثلا تا 80 میلی گرم، روزوستاتین تا 40 میلی گرم شما روزانه برای مریض باید توصیه بکنید در این مریضا.
نقطه مهمی است که در بحث آنژینا پکتورس ما یاد کردیم، یا علاوه از اینکه مثلا دواهای آنتی هایپرلیپیدمیک از یا ضد ترومبوز هم تاثیر میکنه، ضد صفحات دمویه هم است، ضد التهابی هم است، از پلاکار استیبل هم میکنه، نمیمونه که پلاک رپچری که پاک کنه. این تاثیرات خود هم استاتینا داره، باید بر مریضا توصیه شود. خب این جدولی است که مکمل که بیتا بلاکر چی وقت باید شروع شود، چی دوز داره و چی اختلاطات داره. شما سعی کنید در اینجا مثلا 5 میلی گرم گفته برای مریض شروع میکنیم، باز 2 تا 5 دقیقه بعد دوباره انتظار میکشیم، باز میتونید برای مریض شروع شود، باز اورال شروع میکنیم 50 میلی گرم توایس دیلی و میتونه که 100 میلی گرم روز 2 بار ما اضافه کنیم میتوپرولول. نایتروگلیسرین همین رقم است، مثلا سابلینگوال هم برای مریض شروع میشه و میتونید با شکل IV هم شروع شود نایتروگلیسرین. این دواهای انستیبل آنژینا پکتورس هست. این بود لکچر دیگه ما شما. بحث دیگه ما شما بخیر سر استیلیویشن مایوکاردال انفارکشن است، اکثر از ما شما ان شاء الله بحث خواهد داشتیم.